قسمت دوم ویدیو هرمزگان اومدیم بندر خمیر. اگر ویدیو قبل رو دیده باشی رفتیم سمت مینا و سیریک و فین. الان اومدیم بندر خمیر، اقامتگاه تکو، بریم استراحت بکنیم و فردا صبح باز باید بریم کلی جاها رو ببینیم. این اطراف و یه چایی بریزید بشینید 4 تا جای ناب بهتون نشون بدن. خوشا فصلی که دور از غم همه کشانه و شانه دست و دستا یواسایه شرفت خانه و خونه بودو پیشم بودو اینو شوانیشم بودو ای آخرین عشقم دوا داره دل ریشم خزانه زرد. رسیدیم آب نمک انگوران، استخر نمکی. بریم حالا ببینیم آب داره نداره. آبی که میاد پایین. خزانه زرد و سالم نوبتی تمونن بهار از راه رسید. همونطور که میبینید اولین مکان با شکست روبرو شدیم. آب نداره، چون فکر کنم به خاطر بارون وقتی میزنه پر میشه و فیروزه‌ای میشه اینجا. آبش خیلی قشنگ میشه. فکر کردم با بارون 10 روز، تقریبا 10 روز 2 هفته پیش فکر کنم اینجا توی هرمزگان زده بود، پر شده، ولی دیگه خالی شده دیگه، خوش شده. بس خوش کم نشده، آبش کم شده دیگه. بریم سمت یه آب گرم دیگه، آبشار هم هست همین نزدیک، همینجا تقریبا 4-5 کیلومتر، اونم ببینیم. کشو نواشانه دست و دستا یواسایه شرفت خانه و خونه. خدا رو شکر که این یکی دیگه آب داره. اینم آسیاب قدیمیه. میایی همچه فضای لذت ببری، بعد با یه همچه صحنه روبرو میشی. نمیدونم والا دیگه چی باید بگیم. حیف، جای قشنگیه. این قسمت اینجا رو دیگه درست کردن، یه جوی آبی بوده که آب رو میبردن تو آسیا. هنوز اثرات ساروزی که از اینجا قسمت باز سفیدی هم اینجا آب رد میشده این کنار. و از اینجا میریخته توی آسیاب و استفاده میکردن. اینجا مونده هنوز. اینم آسیابش میرفته، آب از اون بالا پر میشده این تنوره و اون پایین هم دیگه سنگ آسیاب بوده و گندمی، جو یا هر چیزی داشتن آسیاب میکردن. این قسمت تنور پر آب میشده و آب از این سوراخ به خاطر اون ارتفاع آب با فشار میومده بیرون. همین قسمت هم چرخ آسیاب بوده که چرخو میچرخونده با اون شدت، با اون فشار آب. سنگ آسیابش هم هنوز همینجا مونده و این آشغالا هم که همه جا هست متاسفانه. این آبگرم هم تقریبا شبیه به اون یکی قبلی که رفتیم، اون یکی انگوران بود. اینو به سیاه کش میگن.
می‌بینید اینم باز یه آسیابم تقریبا سالم‌تر از اونه اینجا داره. سیاه‌کش هم که میگن اسمش گذاشتن، میگن قبلا یه فرد سیاهی توی این قسمت غرق شده و به همین خاطر اسمش روش گذاشتن. چیزی که من شنیدم، حالا دیگه واقعیت داره نداره رو نمیدونم. آبگرم سیاه‌کش 60 کیلومتری بندر خمیه. عالی عالی. بعد از آبشار سیاه‌کش داریم میریم سمت پل تاریخی لاتیدان، طولانی ترین پل تاریخی ایران که توی دوره صفوی ساخته شده و زمان شکوهش حدود 1500 متر طول و 200 تا دهنه داشته. تقریباً 5 برابر 33 پل اصفهان و 3 برابر پل شادروان شوشتر بوده این پل که خودش نشون از عظمت و بزرگی و اهمیت این پل توی دوره صفوی میده. این پل از سال 1618 میلادی به دستور شاه عباس اول ساختش شروع میشه و تا سال 1623 زمانی که شاه عباس موفق به بیرون کردن پرتغالی ها از جزیره هرمز و تصرف استحکامات دریایی اونها میشه ادامه پیدا میکنه. توی همین سالها بود که اهمیت بندری جزیره هرمز کم میشه و بندر عباس جای اون رو میگیره. این پل هم میشه مسیر اصلی کاروان‌هایی که از سمت شیراز به لار می اومدن و از لار به سمت بندر عباس می رفتن. اینجا هم به خاطر سیل بزرگی که سال 1992 اتفاق میفته از زیر خاک میاد بیرون و فقط همین قسمت و یه قسمتی از شرق رودخونه باقی مونده، ولی کل قسمت وسطی پل از بین رفته. ارتفاع تاقچشمه‌های پل هم از 1 متر توی ساحل رودخونه شروع میشه و تا 9 متر تا قسمت وسطی رودخونه ادامه داره. عرض پل هم 6 متره و مساله‌ای هم که به کار رفته برای ساختش سنگ، ملات، گل و گچ، آهک و ساروج هست. از پل لاتیدان هم دیگه اومدیم سمت رویدر، تنگ بناب رویدر. جای قشنگی، آبش کم شده ولی بازم خوبه، قشنگی. تقریبا 50 دقیقه راه بود تا اینجا. اینجا هم بازم داره ماهی.
دیگه همین بام روی در نشستیم و یه عصرونه هم بخوریم و بریم. یه پیاز داغی داریم درست میکنیم، یه عدسی هم گذاشتیم، یه عدسی درست کنیم. بریم سمت خمیر، بندر خمیر. صبح روز دوم قبل از اینکه بریم تالاب خور خوران رو ببینیم، توی مسیر 5 کیلومتری بندر خمیر یه دیوار تاریخیه که مربوط به دوره زندیه یا افشاریه است. دیوار هم که وظیفه‌اش محافظت از این منطقه بوده از ورود دشمن، که فقط 60 متر از این دیوار الان باقی مونده و با سنگ و ساروج هم ساخته شده. تقریبا 70-80 مترش از بین رفته. یکی از جاهای دیگه که توی بندر خمیر باید بیاد ببینید تالاب خور خوران هست که لنج زیبا اینجا گذاشتن، لنج بر خاک نشسته. اگه اومدید این طرف ها حتما اینجا هم سر بزنید، خیلی قشنگه. سوار قایق بشید و یه دوری بزنید. موجی نیست که بگی موج زیاده. چرا نسبت به قایق کوچولو زیاده الان؟ اگه این موج کمه، ما که دیدیم موج زیاد، موج اون زمانیه موج زیاد وقتی بغل هم بره و قایق بعدی بغل مشخص نباشه، یعنی بره ته آب بره روی آب دیگه یک در حال غرق شدن. جزیره وارمی توی تالاب خور خوران یکی از شگفتی های این تالابه که وقتی آب مد زیر آبه و وقتی آب جذب شد از زیر آب بیرون میاد و وارم به گویش محلی به نهنگ گفته میشه. عملکردش مثل یک نهنگه. وقتی آب مد 3 متر زیر آبه و وقتی آب جذب شد از زیر آب بیرون میاد و کل تالاب 100,000 هکتاری اینجا بستر گل داره و تنها جزیره بسترشینی جزیره وارمیه. اون کوام که اون طرفه جزیره قشمه، اینجا هم که خلیج همیشگی پارس، این سمت هم که بندر پله. اومدیم تا این کلبه دیگه، آب بالا که بیاد تا زیرش کامل آب است. خیلی خوبه، جای همتون خالی، حتما بیایید سر بزنید.
اومدیم توی آبراهایی که درخت کهنسال حرا قرار گرفته و در کنار درخت کهنسال حرا که عمر 450 ساله داره. درباره تالاب ها بگم، اومدیم اینجا تالاب بین المللی خور و خوران که بزرگترین تالاب دریایی خاورمیانه است با وسعت 102,000 هکتار که 86,000 هکتارش رو درختان حرا تشکیل دادن. درختان حرا یکی از بی‌نظیرترین درخت‌های دنیا، ریشه هایی که شما زیر درخت می‌بینید ریشه هوایی نام داره که وقتی آب جذب شد اکسیژن نگه می‌داره و وقتی آب مد شد اکسیژن میده به درخت. همین ریشه ها کار تصفیه آب انجام میدن، حدود 70-80% نمک آب دریا رو میگیرن و به درخت آب شیرین میدن. 20% باقی مونده به صورت بلور نمک از سربرگ ها تبخیر میشه و اردیبهشت شروع میکنه به گلدهی. 10 تا 15 برابر درختان معمولی اکسیژن پس میدن و ذخیره‌گاه زیست کنن، یعنی 60-70% آبزیان برای تخم گذاری و تغذیه پناه میارن به درخت حرا. تمام شد تقریبا، بکنم 1.5 ساعت شد. هزینه هم 500 تومن. واقعا ارزش داشت. حتما اگر اومدید سمت بندر خمیر اینجا رو هم یه سر بزنید، خیلی لذت بخش. یه جوری هم بیاد که این جزیره وارمی رو حتما بتونید ببینید. این قسمت از ویدیو هرمزگان هم تموم شد و الان هم داریم میریم سمت بندر کنگ. تا ویدیو بندر کنگ آماده میشه یه ویدیو از زیبایی‌های شرق هرمزگان میذارم بالای صفحه، اگر اونو ندیدید حتما تماشا کنید. منتظر ویدیوهای بعدی هم باشید و یادتون نره ویدیوها رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی، فعلا.